Assalamu alaikum. Welcome back. New vlog ma تمام خوب باشین، جور باشین، آباد باشین دیگه. اینا امروزم که است کوفته میخواستم پخته کنم دیگه. سرسم چای که خوردم اچانک دیگه دل از من دولت هم دیگه کوفته میخواست. چند روز میخواست باز سستی میگفت که برم بیرم چرا کرایش دور است، تقریبا سرالی آباد دیگه. باز این صبح که چای را خوردی باز گفتم بیا بریم دیگه. این قسم سستی نکو. سیکند تایم هم نمو رفتم باز صبح تایم هم نمش باز این بود دیگه زولا دبل ولا چای را خوردی باز قد به چه ریزه خواردیم و رفتی دیگه. الان که مادم 12:30 بجه شده بود دیگه. کم سودا از رستوران گرفتم باز دیگه که است گوشت را آوردم دیگه. سودا چیز آوردم شمار نشان میدم. پالک از نم گرفتم باز دیگه که است امی مساله چی بلام گنده خاجی فعلان صابون دندان دیگه که است تیشو بوره اینا رو گرفتم دیگه که است امنا دا کار بود دیگه ایمپورتنت بود. باز گفتم سوزی هم ببرم امروز اگر شد پرکی کنم دیگه که است کوفته را ما اشتیار کده ایشتم باز فول کټه کدم چرکی کافی لیٹ شد. گفتم اگر ما اعلان کدو کده زی بازی کنم تایم میلگه فول تقریبا کافی کلان دیگه نه قدن دازی است دیگه دیگه بلده خانه دیگه. گفتم می کلان چه خوب تر که زودتر کلولا وشه یعنی گریوی هم زیم تیار شده دیگه. میرم ما میندازم منشی اول کم ماس میندازم و بعد بلشیر بخورم دیگه. تمام وال کم ماس میندازم درونشی و بعد کوفته رو میندازم.
اینا سر زیر بندم دیگه تا کی پختش نه. ما این طرف کاسه دیگه کاسه رو بشورم صاف سوترا کنم بس واریم از برای گست هاوس پرسان کده بدورم کده شما ساعت می قصه منم که در کجا است لوکیشنش در کجایه اور چطور ایریه سیفتیش چطور است خود گست هاوس چطور است دیگه کلمه باشین ام ولاگت وقتی نورگه به گوش کنین که در کجا است کجا نیه هر کس که بوله بهترین جای همونجی است دیگه. دیگه ما هم کاسه خم بشرم اور انسرم زخواری گل خم بدم که پرسان کده بود گست هاوس در کجا است. گست هاوس در کراچی در کامران چارانگی کامران چارانگی دیگه منج در فور سیزن نامی گست هاوس است. زیاد خوب جای است، خوب علاقه است، بست سیف است، بس هر چیز نزدیک هم است. کسایی که بلدی مدیکل دوم موره یا مطلب کم چیزش گران است کم رهایشی جایش خوبه، گست هاوس خوبه، ایسی داره، ویداوت ایسی هم است، ایسی ولا هم است، بذات کیچن هر چیز داره دیگه. حتی امریکایی پیلا هم که است منجا اشتای زیادتر تایم بوری توخ کنی هر چیز اویلیبل است دیگه. ماشاءالله زیاد خوب گست هاوس ما زیاد میشه که رفتم و بزرگ راضی هستم زیاد منجا ریلکس فیل کنی دیگه مکتوبات اخمارم دیگه خوب مندم شده بودم چرکی رای از طرف خو پیدل رفتم باز از طرف که آدم رکشا آدم لیکن باز ما گرمی آدم گرمی میز آدم را اور بندگی آدم میکرد دیگه باز هم زو تایم که آدم دبل کار دیگه گفتم می دیگ برای چشت پختش نه که اولاتا زیاد اکسایتد بچای از ما دیگه گوشت دادن نمیز نه مکتیش لیکن کوفته زیاد خوش داره باز خاص از خاطرم زو رفتم و بردم دیگه گفتم ماما بخور نوش جان کنه که همیشه گوشت نمخوره.
छान के उर्दू استخدام دیگه دار کردم خیلی کوئی بات نہیں خدا ما مخفی کس دیگر نمیگونه کس که بگه بلیوه बन जाएगा अभी तो बहुत टाइम है जल्दी किस बात की है ना सही कुछ صبح کی چای خورده رفته دیگه در خانه کارید نگرفتم اومدم در اون طرف چیزا دیگه طرف دیگه خانه مرتوختید پرک هی ماشینم نکدم امروز دیگه ساک خیره خانه اولاد داره می ترست یکم کچرا موشنه یکم تیت موشنه بچه کتیخ مگم که هایی دیگه رم خانه رو گرگری که خدا خودم جایش گرگری که در نمو فهمم One hour later. کوفته کجکیل هم جور شده دیگه اون زیاد انتر کجکیل هم آده بغندش گولایش دیگه چاولش چاول هم اشتام دیگه که دمش نه مچای که صرف چاول باسمتی خوشتر از چاول سیلایت نمخورد دیروز پخته کدوم دادان نزده مگه چرا چاول سفید پخته نکرده باسمتی والا زال امروز مجبورم دیگه ولی از نه چاول سفید آوردم از دکان پختش نه بخوری نوشجان کنه دیگه از ما باشین یعنی دیگه نانی از ما هم تیار شده با این شما هم که از ما نوشجان کنین چاول کوفته هر کس که خوش داره نان از ما هم تیار شده بس بلیزی بیدر بلیزی نشان ایره نشان نام بس بوری اولاد آدم یعنی دیگه چاول باسمتیه دیگه کوفته دیگه بود مولات هم نوشجان کنه امروز که دیگه خوبه اینا زیاد زود گوش نموشه A few moments later. نه خورده دیگه جمع کدوم پلیت هایشی الان برو یک لحظه خواو کنی بس از بعد چیز از بعد توغنه دیگه چی کار مونه دیگه و یم دیگه روزی هسته که ما خانه اقملایخ رفته بودیم اونجی نظر بود نظر مای سفر شد بود دیگه خدا قبول کنه نظر شد and vlog دیگه منجی میخوایم که اند کنم
دیگه زیاد تایمشون نمیبرم. اگر خوش آمد چینل ما ضرور سابسکرایب کنین اور کامنت های خوب زیاد شم نده دیگه. خیال خوب بلند تا دیگه بلاگ. خدا حافظ. خدا خواب برشد. ما صدقه. بورین. نان بخورین باز باین نوشش تا اینجا. سلام ماشاءالله خوش باش. چی صاف مایا نه چیزی. بگوی مهدی بیا اینجا. یا